خیلی‌ها دوست دارن عاشق خدا بشن، هی تصور میکنن وای اگه من عاشق خدا بشم چی میشه، ناراحتن از خودشون چرا عاشق خدا نیستن. خیلی‌ها دوست دارن عاشق خدا بشن، مهمتر از اون اینه که بفهمی معشوق خدایی. آداب معشوق بودن رو پیاده کن. تو روایت حدیث قدسی میفرماید که تو وقتی میگی خدا من یه دونه تو رو دارم، تو فکر کن منم تو یه دونه بنده رو دارم. میشه خواهش میکنم سر نماز به عنوان معشوق بایستی؟ شما برو سر سجاده بگو خدا من اینجا اینا ببین من الله اکبر. خوشت اومد؟ یه کسی دوست داشته باشه ما پیشش باشیم، دوست داره موقع خداحافظی کش بدیم، درسته؟ بعد از نماز یه تعقیبات بخونیم، بعد از نماز بشیم بگو خب خدایا کاری نداری من کم کم میخوام مرخص بشم اینا. نمیخواد عاشق بشی، حالا که معشوق که هستی، تو برای معشوق بودن چی کار کردی که حالا بعد میخوای بری عاشق بشی؟